بله، خیر باشه خانم. انقدر با عجله صدا زدی که یه جلسه مهم از دست دادم. آقا عرفان، ولی این کاری که من دارم از جلسه شما هم مهمتره و من میخوام این کار همین امروز تموم بشه. باشه بگو چه کاریه؟ آقا عرفان، این قرار هرچند بین من و شماست. قاعدتاً من و شما باید با هم سر این موضوع حرف میزدیم، ولی شما و پسرتون یه چند ماهی میشه که اصول و قوانین این خونه رو شکستین و زیر پا گذاشتیم. برای همین دیگه هیچ فرقی برام نمیکنه که تو این خونه چه اتفاق خوب میفته چه اتفاق بد. ببین خانم، بهت اطمینان میدم از این به بعد هر چی تو این خونه اتفاق بیفته باید به رضایت تو باشه. ببین، هر چی که گذشته رو فراموش کن. اگه تو تقدیر این دو نفر وصالی نبود، قاعدتا هیچ وقت به هم نمیرسید. آقا عرفان، تقدیر این دو نفر رو شما براشون نوشتین فقط به خاطر له کردن من، به خاطر اینکه به غرورم صدمه‌ای بزنین، یا شاید هم میخواستین انتقام تصمیمات گذشته رو ازم بگیرین. قبل از این هر تصمیمی تو این خونه گرفته شده همش به رضایت خودت بوده. من تا به امروز مانع خواستت شدم. خب اون وقت مانع میشدین، ولی نشدین. شما مردین. آقا عرفان، خیلی سنجیده و عاقلانه بهم ضربه زدین. حتی این اجازه رو ندادین که من با پسرم یک کلمه حرف بزنم. این حرفای مزخرف چیه که مامان می‌زنی؟ لطفاً به حرفم گوش بدین. شما عصبانی بشین و منو دعوا کنین، ولی این حرفا رو نزنین. نه روحام، من حق حرف زدن با تو رو از دست دادم. پسر همیشه مثل پدرش میشه و تو اینو خیلی خوب ثابت کردی. مامان همچین چیزی نیست، لطفاً تلاش کنین درک کنین. من تو این شرایط نمیتونستم چیزی ولی بهتون بگم. تونستی به بابات بگی. خب اینجوری رابطه شما دو نفر محکم‌تر شد، ولی در عوض رابطه من و بابا دیگه به آخر رسید. خاله، اینا برگه های طلاقن. اگه بخواین میتونین این مسئله رو تو خونه تمومش کنین، اما اگه این کارو نکردین اون وقت من برای طلاق گرفتن میرم دادگاه. اون برای به کرسی رسوندن حرفش به هر حدی که بخواد پیش میره. برای من به هیچ وجه نمیخوام خوشحالی شما دوتا رو ازتون بگیرم. اینو بهتون قول میدم. پس تو این خونه فقط یه نفر میتونه خوشحال باشه، یا این دختر یا من.